دعا کنین که خدا در افغانستان صلح بیاره. خدا یک صلح را بیاره. خدای ما از جنگ خسته شدیم، از خون ریختاندن خسته شدیم، خدا از قتال خسته شدیم. خدای ما از صلح و امنیت کار داریم. خدای صلح را بیاری. سر از ملت رحم کنی، سر مسلمانای افغانستان رحم کنی، سر مسلمانای عراق رحم کنی خدا، سر مسلمانای شام و یمن، سر مسلمانای تمام دنیا رحم کنی. اینطور عهد و پیمان با پیامبر خدا میکنم یا رسول الله، خودم، اولادم، عزتم، ابرو، پدر و مادر و خواهر و برادرم همه فدای تو باشه یا رسول الله علیک الصلاة والسلام. یا رسول الله ما عجم تو را دوست داریم. تو بر ما احسان کردی، تو بر ما منت گذاشتی، تو برای ما انسانیت آوردی، تو برای ما اخلاق والا تعلیم کردی، تو ما را از خاک مسلط به اوج عزت رساندی. ای پیامبر حق تو بر ما فرض است، واجب است. اگر ضرورت قربانی باشه ما قربان هستیم. الله این دولت را نصیب همه بگرداند و خداوند به برکت این ماه، به برکت این مجلس و روز جمعه و به برکت محمد رسول الله در افغانستان عزیز صلح را بیاره.